وقتی که تاجیکستان در خاک و خون نهان بود، فرمان روای مطلق دارنده کمان بود. پیر و جوان کشور لرزان ز بیم جان بود. سرسان و خانه بیران از دست جاهلان بود. تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت، گشتی بر روی سختی مشکل کشای ملت. ای قهرمان ملت، زور و توان ملت، گردیده ریش پیوند جانت به جان ملت. در دوره‌ای که مردم افتاده بود به خواری، وقتی که طفلکانش بودند بی نهاری، می خورد اهل زحمت کنجاره و جواری. می رفت سوی هر در با ناله و بزاری. با سوز در کردی راز و نیاز ملت، از مرگشان رهاندی ای چاره ساز ملت. ای جان نثار ملت، ای بختیار ملت، جهدی زیاد کردی در کارزار ملت. خوش گفته است شاعر با جنگ جنگ کردی، در حفظ ننگ ملت دادی تو داد مردی. در جاده حقیقت با عزم ره سپردی، آری تو با جهالت یک عمر در نبردی. پیمان صلح بستی با گمراهان ملت، از نیستی رهاندی نام و نشان ملت. ای پیشوای ملت، ای رهنمای ملت، شد نقشه های نیکت صلح و صفای ملت.